کار داریم دو ما دو کار داریم به چیز لنده با بین دارگاه جلسه بعد دارگاه میشه همو راضیه بیش چند رو پیزنی زندگی اما اینجا امام روستان و خیلی از شهر سکنی میگود خبری برین داد برین دادگاه بعد دادگاه سرنتی چی دیگه لطفاً چی باش صحبت چی نیو بچون بره بازم و چی دیگه حتما بیان دادگاه برداشت خیمه باید چی رای تو نه ما کوره نزه اوره نزه کلها بیا تمام دوش ازه من باید دوستیشو چه مقبه ها ماشین تو میداریم ما بریم تاکسی بریم Şuraya mı kabul? İçine bak. Jag är så bra. Nasrin نفره ما تایید می‌کنیم اون نسرین دیگه که بعد ازش تصمیم می‌گیریم دیگه ریزه ای بخواست دیگه همه چی باش تو بچه که ما نه شما دستون تو بالای 10 ساله کار تعلق ما خلال ما فرد دانشنامه دیگه این تحصیل کنیم در تحصیلی باید که بود این با نه احساس دل بالای 10 ساله این سفره تعلق می‌گیره تعلق می‌گیره این دویده فعلا تصمیم در باید نمی‌کنم چی کاری که نمی‌کنه آخرش کاری نمی‌کنه نه به این خود مناسب تعیین نبود ولی این که فعلا در دست بررسی تا بررسی و می‌سته حالا همون اختم به هم از کار می‌کنه
وضعیت بودیم تمام گازوی نمیشه بازم کاش نکنه الو خوبی؟ کنی چی ما بیم ما الان پارچیم اسم اکتر بیم صحبت کنیم در بیمارستون نه ما یه سیم نتیس گیری تا این صحبت ما همین پارچه اسم باید بریم بیمارستون دل خواهیمه پارچه اسم باید خبره اینا یه چی؟ نه روزا بیمارستون رنیدن من آسیا یا در نیست فوری خیلی در نیست و مراکشه اون روز در زنگ زیدی اگر خواستیم به موری بین رنیدن چی بین داخل دست در نکنه زحمت چشید تو چی دیدی؟ من دو نفس رو گرسن زیان میشم زیان بالا چیز خاصی هم نبی تاهره نانم خب من دونستم چه چسی وادارش شده بشه میگفت یه دست بار اومد میخواه روستا بیونمون یه زمینی چرایه چردم بیا شرج آرماننده بالاخره کرمه حق دارم در خودی چه نیستیش گرفتم ها اومد اول خیلی خوبی بام بخاطر تا خوشم بردم دوی دور بخاطر یه عمل سینزیکی چه داشتم چی خیلی بام خوبی اصلا بعض دور من بید چون یه دسته بار اومد بمونه بره سرانداری پیگل آلمان خیلی من الان فهمستم که نمادر آلمانی نونم چه هرچیشی گفتم یه حرف نزن زشت فامیل مو ایشنفه در من گفت طوری نیست و زیر مسرا بالاخره خواستم سی آلمان نکن آلمان خشیشنم و در ران روستا بیسن ببینم تو زنگ زیری بمون هم آلمان خوشی رو اومد اینگی خواهم اروسی کنم بخاطر یه چه تهربات ناراحت ما تشکری کنم دست و در نکنه بخاطر چه زندگی کرم خلونه رو بوچی نه تاره
به خوبی چه دور خیلی خویه مورد پسند خون بیچ عقدش چرداسی آلمان ولی نه چی ایتی نهشته تا او سبار اومد ناراحت چه مخافم ناراحت میگیرن استوی دارمتی ده و ناراحتی زیر مسئله والا حالا وسیله لکون اسراق شونه ردمه که نونو اصلا دوز بردشون نباشو یه چیزی دوست همون پرشت تبو اساسا لبو انگام بلش که توری نیچ آلمانه حالا هرچی چه دو خاله مریم بگو جبتره و بالاخره هر امری به فرمایه دونو هر خانواده چشم هر چی که گفتی چشم حالا مخدم دیگه خطو دونی نزای دارانه مکار نیتی من بیمارستان تی دوارم الانم اومم برم تی دوندور چه ادی زنجم زی طوری نیست و اجریگو اصلا میام تی تاهره هر راهی که تو گفتی جفتری مریخ نوجه دینو هر چی تو بگوی میگم ولی یه چی بود که تاهره دم من زندگی خش آلمان لیش ندارم ولی کار و کار مخنه آلمان هر زابو دو تا بچه دارم زندگی میکنم کار و کار تاهره نه مثلا خسی خش صبح خش آلمان ها چون باید بسی مشکلی چی وجود نیاسی شد با هیچ که گوش نجربن با میرسم خوب و تا مستد حسابه دوره هر چه زندگی گوی هر وله گوچی مسلی ما چه گوی تی تابه هرم گفتی هر گاه مغزه تو فرماده یه زحمت فقط میخونن دونا چه تاهره دور خیلی خوبیه حالا سیچی همه زحمت چشیری نو دست تو هم در نکنه به فکر من هم بینید طوری هر وقت تو گفتید من هم در خدمت حالا امروز یک کار دکتری بچم داره باید برم من کوچه دکتران یا دکتر خصوصی بگیرمش من هم میخوام دوار مغز نوشته بگردم اگر بگیرم من همین لردگون انجامش دام خزرگی زنا این همین رو اگر نه من اصلا بخواه یا ماشی جلو من غریبه خب فامیلیم دوار خاله میام خدمت بگیرم هر دستور این دوار خالم دام انداشی دام فعلا همین بیمارستان هم مثلا این بیمارستان ها همیره نام که خواهم اتفاقا ایجادان بدید یک زای زمینی چون چه دویدون که نباید به چطه بوری محل تا بخاطر کشندی که داره مریض زوتیه باید یک زای همین اینجا چه کناسیش خمنده میترم مریم برم بستاد دیره فامیلم دیره نه او رو قریب و میشکنه نارو میخواه همیره بمونم الان چه میخواین تاره نبام آشتی برید ده بهتر است خیلی خوبی کنم بامیده با تو اول با تو خوب بوده هر با تو خوبی بامیده هم خوبی داری وقتی دوت ناراضی میده هم میده سردی بو از مثلا والا مخوم خواستم هو تو درخواست دارم که تاره سول برید تا زنده شو خود رای حالا چه خوش اومد این درخواست دادم من بهشا خیلی خوشحالم و این کار که انجام بیاسی من تا امروز کار دارم تا کار بسه من دور انجام برام منم ایگه چه بمشه هم یه فکری سشی کنم یا خطو بیوری نشمی هی یا هر کاری که خاله مریم رو محبوب کرده کار انجام بدم گزارشم دیگه هر وقت وقتش تا کار تصمیم باشه چشم هر وقت مرخص و بیمارستان پس مرخص و بود زنگیره ما فرار یه خود میره تو چه دیم میره ایچی فعلا یه دسته روز اومد ایاله و میسته بود یا کشیده بوده؟ ها قرار هم بیایه تا بیا من این وسیله چه ری مانه ستونه چه بیا گرفته ایشون را بگیریم دوارم عاشق یه چی بگو حاضر نه و بیشی اشکنه ده دوار خوش عاشق شو بیشی کفته حالا سر همون دوار تجیزه و میگه تاسیچه این زمونه خود دوار و کفت یه دونه بخواه حالا هیچ بحث تیار نداشتی خیره سریع بچیز بایستی خیلی برای این کرو خب نانو مشکلی شد سو بیده بابو
خب این سه جایی اشناف این خواهد تو بسمه آها این سه میبزای میسردش توی راست کردیم و سهر تو بده آموزان موزونه و ولی از دیگه اینا ما ایست بدن ایست درخواست نکنید بکنم انشالله همه چیز دارگاه و پاسگاه و همه چیز درسته این سازگاه ما هم آدمی خواستن دارگاه بس کنم ایست همش میسازه نه یه چیز نه مجموعه خواه میسنده همه شده چیزن اصلا آبروش هنه شده ایچی بگو در بطره دارگاه پاسگاه نبایی دستاش شده و دارگاه منه محکوم شد ایال هر وقتی خوابات بیش ایستما میسه بردشو ایستم ده همی بچه مریض خونده یا خمام همی بچه مریض سعی جدیم دینجا اعلان از بزستی نامه اوورتون سیا وامی تمیزدارم که نه دست در نکنه نه قربونه دست در نکنه ایران تا آتای دویدار خیلی سن تو بیم خیلی هیچ کنه بی دست در نکنه حالا ایدم شما افراطی دست در نکنه همه چه کناسی شارت که زحمت نمیده بیشتر افتر شده نمیده افراطی دست در نکنه خب بفرمایید تا بریم بیرون بریم یه جای خم نهار بخیر بریم تا بریم رستوران نهار بخیر بریم بریم نهاری خریدیم سلامت بقضا سلامت بزدن جزن آفان دست در باش بقضا سلام روی لامپ یخچال خراب بیده نگفت فقط کنی چیز من چشم چیزی خراب بیده خب گفت دای لامپ بسیمسیش نگفتی خرابی چه بیانه پیانتاوی که باید لامپ یخچال خرابی راستش کنی یه دیرانش چه خواست بوده ایمه مدرش آدم چه یخچال باید یخچال راست شدین این سراش خرابی اون رو گیر میشن یا اون رایدان پینه بودنسش یه روزدارش چه رفتم برق کاری هم یا آقای دارگاه نصب کنسش دادا اینو اون نگوشتش مقاشقی چشیم چه پیه این کارتی؟ کن گوشت هزار مچه چشی اصلا چفش خیلی بودی نه چشی های گوشت هزار مقاشقی که مقاشق چوی دستچی باشه سیده ما تلاش کنم چه دیم دو سینه فقط یه خود یه ما تعلاق میگه باقی میتونم این فعلا معلوم نبود چی به آن این تو چون چه با پرنده تلاقی چیه این چند طول کشید تا ضابطه بره دینی ما که با چون چه بالا 18 سال دوری با هیچ هم گفتن آقای ما در تحصیلی مثلا نفقه حداقل مال تحصیلمون هم قبول نشه حاضرش نفقه درخواست ما چند دیگه اون که بالا 18 سال خطوط این کار کنیم خطوط این درآمد داشته بود
ریسیتون بدم معلوم نیست احتمال تعلق بیجار احتمال دارم ایجا نه تا چه؟ نه معلوم نیست اگه اون زاقه کنه نسی برو اینه برو سکونه برو ترایوشی اینه صبحی بیاد آلگانه بیخ سبرا برو ترایوشی اینده بزنی رو بخشی باز اینش کن برای خود میپزیم بیا برو بیا نه میخوام آجا یا خیلی میپزیم تو تازه ریدم تو
Kayda? Yumuş. Zaten pişirilmiş. Geçen sene. Yoş. Şu biberleri nasıl pişirdi? Ben biraz pişireyim. Ben de iş kısırış. Ben de ama içim çeşit kısırış. Bir şey teyze. Ne şey yok. Başımda. Seni seç biber şu an. Ben yemiş. Enggak ada orang yang roziknya. Ki? سلام حساب زیرا لیز آبی رفتی بی کجا Onlar evlerde gün dalga kardeşti. Size? Böyle size? نون دوری Buyurun. الان تازه خیلی تازه. باید چند دقیقه درست ها بیوسه بیوس. نه نپاتی تازه خیلی. چیه؟ ایچه بس احسان نونی خواست. حساب زیرا نیبینی. Biri. Benim ateşle şimdi olsun son. Vuracak bu son. Hep oynayayım. Gel.
چه اینجوری نوشیدنش نخورده. ببین تو چیزش کن دام داشت سید تمیزش کن. Sen ağdaş da hemisin sil. Sen ne yapıyorsun? Kaç mı şey? Kaç? چه اینجا بزن Şöyle yapmış. یواش بزنه شجلش نچنه این سری یواش بزنش تمام یاسمه یواش یواش نباید Biraz nasıl oldu? یحیطه نمونه بی Birazcık uzun var. Duyduğunuz için ister. Nasıl teşhis tonu gay ne? O خیلی Şimdi tam ilk tuttum. آره آره درست Az yazdığını دیسک هی دیسک چند bunlar ilk başlık yapıyor. İkisini şöyle dersten çıkayım, bunu şuradan düşeyim. Vallahi çizmeye başladık. Hesere şu değil mi sus? Kaş oldu mu kaş? tabii çok Ne diyelim, ne batıyor? Hı? Hayır, ben burada. Hesere ne sus, dondurar. Ne var? Tamam, yapacağım hiç bilmezdim. Başla. Ne bir tamam. İçinde bir tane var. Bir tane. Ama drama sayı. Vallahi ne bilmiştim. Sen
انش نیستش تو سوس دومش سوس بالش نیست انش نیستش تو باشه اینجا ببینیم قشنگ حالا اخلاص کنه دستشو نزد یه چیزی بده نیست خودشو؟ رفتم چون چند تا بلند تا نرسه اینهای آمرو بهتر میدونم من میرسیم ها؟ اینجا بهتره بوده خودی اینه باز رو بشه این چردی ها خودی سنگ ترسی داشت هر زیاد تشکیل شد باقی نه مال جیلش بید الان به جیلش در این یر داره قشنگ میره خواهی میگرم مثل قشنگ میره ایف بزرگه نیه بود دست شده دست چیزی تو تا هم میگه باید میقالم تش یا اومد دایزم ببینه چی یا بعد مردم سیکنه با بودی همون کر اومده حاضر بیه؟ آبی چند تا رفتی؟ یه بس نخیر؟ این کار تنت دارید مخیلی میشه این نمستشو از آب کرد دست کنه پیره دست کنه از خود چین چه هستم پیره در دارید چیز تموم شو یا مشتری یا سوری نیدی الان تو اوتینه یا هسته و بی نه چی مشتری و هوایی برام بالا بیاموزی سلام پیدر سلام. نو خوردی؟ نه ها خوردیم بخیر؟ بله همین رو سلام
Ja, ich bin auch überrascht. Ich weiß nicht. کارتون خاموشه بس بزنیم شار Ja, nur das schon. Final die ainda realen. Merci. Moi, je vais tout voir demain. یعنی از این متاسفانه که مارم خاره کامل دویم برای مراسمش واقعا واسه پوش اونم اصلا تماس دیگه واسه بودن کامپسین یا اما برای شو گردیم آخ بیمارستان اما برای بیمارستان شو گردیم بدر خود بدر خود